یکی از سوالایی که برای خیلی تو این 2 روز پیش اومده این جلسه آخریه که حماس و حزب الله و جهاد اسلامی با همدیگه تو بیروت داشتن و یکی از عجایبش این بوده که تازه کنفرانس خبری مانند نبودن، گفتن آقا چند تا از رسانه‌ها بیان اونجا فیلم بگیرن و این خیلی سر و صدا به پا کرده، به خاطر اینکه یه زمانی بود مثلا اگر سرکرده یه گروه تروریستی مثل القاعده فرار میکرد از آمریکا میرفت، یه جوری بود که اصلا اعلام میکردن آقا جایزه میذاشتن براش، هر کی پیدا کرد خبر بده. حالا اینا خیلی راحت بس خودشون میچرخن، چیزی که چندین ویدیو من گفتم آقا همه میدونن هنیه در هتل فور سیزن قطر داره زندگی میکنه، چه جوریه که اینو تحت تعقیب بین الملل قرار نمیدن، بعد مثلا فشار نمیارن به قطر بگن آقا این رهبر گروه تروریستی و تحویلش بدی. همه این اتفاقات با هم توی این ویدیویی که الان با هم دیگه میخوایم دنبال بکنیم گفته شده و در موردش توضیح داده شده. پیشنهاد میکنم این ویدیو رو حتما تا ببینید. عرض درود و ادب دارم. فراد متقی، اینجا اخبار خاموشه و در این کانال سعی میکنم معمولا مواردی برای شما بیارم که جای دیگه در موردش حرف نمیزنن یا پوشش خبری بهش نمیدن. ممنون میشم اگر در کانال سابسکرایب کنید و لطف کنید اگر لایک بزنید تا در فضای مجازی این ویدیو به عزیزان علاقمند بیشتری توصیه بشه. اما بریم سراغ داستان اصلیمون و داستان در رابطه اینه که آقا اینا چجوری راحت بس خوشون دارن میچرخن، از این کشور به اون کشور با هم میشن جلسه میذارن، بعد خبرنگار دعوت میکنن میگن میگن اما فیلم بگیرید و داستانه این چنینی. چرا هیچ کسی یقه قطر رو نمیگیره بگه آقا اینا تحویل ما بده؟ چرا فشار بین المللی بیشتر از این نمیشه؟ در برنامه د5 انقدر جالب در مورد مسئله صحبت کرده بودن به انضمام واکنش بایدن به جمهوری اسلامی که اونم بسیار سوال برانگیز بوده. طبق صحبت‌هایی که حتی تو همین ویدیو پیرس مورگان هم انجام میده اینه که همین الانش تعداد زیادی آمریکایی توسط جمهوری اسلامی کشته شدن، اون هم در همون حمله 7 اکتبر به صورت غیر مستقیم. نیروهای جمهوری اسلامی، خود جمهوری اسلامی که شخص نیست بیاد بکشه، پول میدم بیاید بکشید و الان اتفاق افتاده. بریم ویدیو رو هم دیگه ببینیم. منم سعی می‌کنم رو ویدیو تا اونجا که بتونم برای شما ترجمه کنم. ویدیو بسیار جالبی بود. Hello, everybody. I'm Jesse Waters, along with Judge Janine Pirro, Piers Morgan, Dana Perino, and Greg Gutfeld. بله، ساعت برنامه 5 فاکس نیوز میگه من هستم با قاضی جنین، پیرس مورگان و گرگ گاتفلد و دنی پیرو. 5 o'clock in New York City, and this is the 5. ساعت 5 عصر در نیویورک سیتی و برنامه 5. President Biden completely bombing in his first news conference since Hamas carried out their barbaric terror attacks against Israel. پرزیدنت بایدن کاملا ترکون تو اولین سخنرانی خودش بعد از حمله وحشتناک حماس به اسرائیل. خیلی در مسخرهش میگه قشنگ ترکون این سخنرانیو. The president sounding out of breath and could barely muster up the energy to give Israel a passionate defense. کاملا نفس کم آورده بود و اونقدر قدرت نداشته بتونه حداقل یه پیام همدردی درست حسابی برای اسرائیل بفرسته. The big news right now is that Israel has reportedly agreed to delay their invasion of Gaza. خبر مهم اینه که الان اسرائیل بالاخره قبول کرده که اون حمله به غزه رو فعلا بندازه عقب. So that the US can rush missile defenses to the region to protect US troops there. But که فرصت داشته باشه آمریکا تجهیزات دفاعی موشکی خودش رو ببره اونجا که بتونه از نیروهای خودش اونجا دفاع بکنه. Biden says it wasn't me. Have you sought بایدن ولی میگه که این کارمند نبود. assurances from him that he will hold off on a ground invasion into Gaza until the safe release of the hostages can be assured? No. آیا شما تونستید مطمئن بشید از این که واقعا میندازن این یورش رو عقب تا وقتی که تمام گروگانا راحت آزاد بشن و بتونن برگردن؟ میگه نه. What I have indicated to him من تقریبا یه جوری بهش اشاره کردم. is that if that's possible to get these folks out safely. گفتم که اگر یه موقع امکانش هست که این بچه‌ها رو یه جوری سالم بیاریم بیرون خوبه. That's what he should do. It's their decision. این کاری که اون باید انجام بده، تصمیم با اونه. But I did not demand it. I pointed out to him. ولی من درخواستی نکردم، فقط اشاره کردم. If it's real, it should be done.
گفتم که اگر واقعا شدنیه باید انجام بشه دیگه. Obviously, they're in jeopardy. مسلما اون الان در خطرن. The question is whether or not there's any way of getting them out. سوال اینه که آیا راهی وجود داره که بشه گروگانا رو آورد بیرون؟ If we can get them out, we should get them out. اگر میشه بیاریمشون بیرون پس باید بیاریمشون بیرون. دقیقاً با همون وزن و بحر و عروض و قافیه که کامالا هریس حرف میزنه. Biden also playing the both sides card. بایدن در حقیقت داره با هر دو طرف همزمان بازی میکنه، یعنی یه خورده اینوری قش میکنه یه خورده اونوری. The president lecturing Israel, a country whose men and women and children were just brutally butchered by terrorists. اینجا بایدن سعی میکنه یه جورایی تازه برای اسرائیل لفظ قلم هم بیاد، کشوری که توسط نیروهای حماس و تروریستا این همه زن و بچه و غیره اونجا کشته شدن. Israelis and Palestinians equally deserve to live side by side. اسرائیل هم مثل فلسطینیا هر دو لیاقت اینو دارن که ارزش‌های انسانی در برابرشون به صورت برابر اجرا بشه. Safety, dignity, and peace. صلح و عزت و اینا داشته باشن. There's no going back to the status quo as it stood on October the 6th. در هیچ حالتی نمیشه به قبل از 6 اکتبر برگشت. حالا نمیتونم میگه 6 اکتبر، معمولا هم میگن 7 اکتبر. There has to be a vision of what comes next. باید یه بینش آدم داشته باشین که خب بعدش چی میشه. And in our view it has to be a two-state solution. و نگرش و بینش ما اینه که باید یک کشور دو دولتی باشه. And one more word on this. I continue to be alarmed about extremist settlers attacking Palestinians in the West Bank. و اینم اضافه بکنم که من همچنان حساسم نسبت به اون حمله هایی که داره فلسطینیا در کرانه باختری انجام میشه. That pouring gasoline on fire is what it's like. مثل این میمونه که دارید نفت میریزید رو آتیش. Has to be held accountable. باید به خاطر مسائل هم پاسخگو باشن. And has to stop now. و باید این اتفاقات همین الان تموم بشه. And after letting Iran proxies attack U.S. troops 14 times, the president is issuing this timid little warning to Tehran. بعد از اینکه اجازه میده آمریکایی تا نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی 14 بار بهش حمله کنن، تصمیم میگیره که یه همچین تهدید قلقلکواری این وسطا ول بده. My warning to the Ayatollah was that if they continue to move against those troops, we will respond. تهدید من به آیت الله اینه که اگر بازم ادامه بدن به حمله کردن به نیروهای ما پاسخ خواهیم داد. نگفت چند بار دیگه اگر حمله کنن، نگفت اگه تا کی حمله کنن، اگر ادامه بدن. And he should be prepared. بعد جالبش اینه تاش هم میگه خامنه‌ای باید آماده باشه. All right, Judge Janine, how do you think the commander-in-chief projected himself today in the Rose Garden? خب قاضی جنین فکر میکنی که امروز فرمانده کل قوا چجوری تونست خودش رو در روز گاردن همچین نشون بده، به نمایش بذاره؟ One word, weak. یک کلمه فقط، ضعیف. If they can, we've had 14 separate assaults, 24 military people injured, a contractor died of a heart attack. ما 14 حمله جداگونه به نیروهامون شده. 24 نفر از نیروهای آمریکایی زخمی شدن. یه پیمانکار فوت کرده به علت حمله قلبی. And this guy says, if you continue to do that, we're going to get upset with you. بعد طرف اومده میگه که اگه دوباره این کار رو ادامه بدید اون موقع ما از دستتون عصبانی میشیم. You shoot at an American serviceman, we'll come after you in a tank. چیزی که باید بگی اینه که اگر به یک نیروی آمریکایی حمله بشه ما با تانک میایم سراغتون. It should be that simple. باید به همین سادگی باشه تهدید. No one is buying what he's saying. He's not threatening anybody. هیچ کسی حرف بایدن رو نمیخره ازش، اصلا به هیچ عنوان هیچ کسی رو تهدید نمیکنه با این جمله‌اش. And you know this whole idea and we've got to recognize that to get in all the missile defense systems they do need time. این نکته خیلی جالبه که اشاره میکنه بهش. میگه اینکه قرار باشه دفاع موشکی رو ببرن برای نیروهای آمریکا اونجا مستقر کنن، این خیلی زمان بره. Because those defense systems are going to be over Iraq and Syria and Jordan, Saudi Arabia, the UAE. به خاطر که این جایی که نیروهای آمریکایی اونجا حضور داره در یه جا که نیستش، که در سوریه است، در عراق، در اردن، در امارات، در عربستان سعودیه. We've got troops all over the world.
ما همه جای دنیا نیرو داریم. And so now we've got to bring in the troops to or the systems to protect them. حالا باید نیروها رو بذاریم یه جایی که این سیستم‌های دفاع موشکی بیاد ازشون بتونه دفاع بکنه. منظورش اینه که این تعداد پایگاه که کم نیست، تو همه اینا بخوام برن سیستم دفاع موشکی بذارن، اونم حالا به حال دیگه فکر کنم انقدر این روزا خبرای موشک و اینا هممون دیدیم و شنیدیم که میدونید با یه دونه دفاع موشکی حل نمیشه که، چون مثلا دهان واحد میتونه 6 تا دونه موشک رو رهگیری کنه، اگه 9 تا بزنن 3 تاش میاد میخوره. برای همین باید تو هر کدوم چند تا از اینا قرار بدن، تازه در جهت‌های مختلف. But Obama, he just contradicts himself. Last week, he said, you know what? He said, I have convinced the Egyptian officials to open the Rafah border. اما اوباما این وسط جالب خودش ضد و نقیض خودش رو میگم. این هفته قبلی گفت من مقامات مصری رو قانع کردم که گذرگاه رفح رو باز کنن. We can't even get Americans out of the Rafah gate. ما حتی نمیتونیم آمریکایی‌ها رو از گذرگاه رفح رد کنیم بیاریم، اون دو تابعیتایی که آمریکایی هستن. Okay, and right now they're telling Americans in Palestine and in Lebanon and in Israel to come back to the United States. و حالا اینا دارن به مردم تو لبنان و فلسطین و همچنین تو کجا رو گفت خدا پرید، Egyptian officials to open the Rafah border. We can't even get Americans out of the Rafah gate. Okay, and right now they're telling Americans in Palestine and in Lebanon and in Israel to come back to the United States. بله، داره الان به آمریکایی که در لبنان و فلسطین و در اسرائیل هستن میگن برگردیم بیاین به آمریکا دوباره. United States. So he's got no power. He doesn't in any way signal power. هیچ قدرتی بایدن نداره الان و هیچ کسی نیستش که در مقابل بایدن قدرتی از خودش بهش نشون داده باشه. Then you've got Nancy Pelosi. بعد از اون شما نانسی پلوسی رو دارید. She comes out and says, we don't want revenge, we want justice. اومد باز خودش میگه که ما دنبال انتقام نیستیم، ما دنبال عدالتیم. Well, what should we do, Nancy? Should we put it on the civil calendar or the criminal calendar? خب باید چیکار کنیم به نظرت نانسی؟ باید اینو بذاریم تو برنامه کارهای مدنیمون یا بذاریم تو برنامه کارهای جناییمون؟ No, the civil calendar is a little bit of a backlog. و اونم که میدونین تمام کارهایی که تو تقویم کارهای مدنیمون نوشته شده یه عالمه خروار شده، هیچ کدومش هم انجام نشده. I mean, this is war. You put on your big girl pants and you understand that you fight the enemy. اینجا دیگه الان بحث جنگه. اینجا دیگه باید شلوار پیلیدار جنگی تو پات کنی و بیای برای مبارزه آماده باشی. There will be civilian casualties. قطعاً قراره که یه سری مصدومان غیر نظامی وسط باشه. Hamas is waiting for us to go into the territory. حماس منتظره که ما یعنی آمریکایی ها بریم داخل قلمرو خودشون. This is a kind of war that no one has ever waged. این یه نوع جنگی که هیچ کسی تا حالا همچین جنگی رو تحمل نکرده. Fallujah, Mosul are not like this. فلوجا یا موضوع هیچ کدوم شبیه اینجا نیستن. This is something that we've got buildings above ground, we've got fights on ground and fights below the ground. ما یه منطقه اینجا داریم که ساختمان‌هایی هستن که از بالای ساختمان‌ها حمله انجام میشه، جنگی در جریان داره، در سطح زمین جنگ جریان داره و حتی در زیر زمین جنگ جریان داره، منظور تونلاست. And what we know right now is that Hamas is putting the Palestinians out there as pawns. و این چیزی که الان میدونیم اینه که حماس داره مردم فلسطین به عنوان سرباز پیاده اون جلو قرار میده. Because just as they said, the hostage said, oh, it's air conditioned in the tunnels, they have doctors, medics, it's clean, we had food. همونطور که شنیدید چی میگن؟ آقا این تونلا این زیر مردم مریضن، ما دکتر میخوایم، دوا میخوایم، غذا میخوایم. We have fuel. They don't have hospitals in Palestine because Hamas won't give them the fuel that they obviously have. همین الان شمالات فلسطین بیمارستان ندارن به خاطر اینکه حماس بهشون سوخت نمیده که بتونن بیمارستان رو راه بندازن. So this is all a PR war, but in addition to that it's a real war and Biden better get in there and start fighting it. خب پس یه جنگی که جنگ رسانه‌ای بیشتر و به هر حال ولی باید اینو بدونیم که جنگه و بهتره که بایدن زودتر هم بکشه، یه تصمیمی بگیره و شخصا ورود کنه به این مسئله. What do you think of the president today? نظرت در مورد رئیس جمهور امروز چی بود؟ از
پیرس میپرسه Well, he doesn't instill a lot of confidence. بگم که حالا همچین خیلی با اعتماد به نفس نبود. Let's put it politely. بذار مؤدبانه در موردش بگم. I completely concur with you. به قاسم جنین میگه من با تو کاملا همراهیم. The commander-in-chief of the United States in situations like this, when a bunch of Americans, by the way, were also killed on October the 7th, they've already been actually killed in a proxy way by Iran. I mean, خیلی نکته جالبی رو میگه صحبت رئیس جمهور ایالات متحده در یه همچین حالتی که همین الان چندین آمریکایی در روز 7 اکتبر توسط نیروهای نیابتی کشته شدن که در حقیقت نیروهای نیابتی ایرانن، یعنی غیر مستقیم توسط ایران کشته شدن. Iran are funding Hamas. ایران داره خرج حماس رو میده. It was clearly a massive operation they put on. قطعاً یه عملیات خیلی بزرگی بوده که انجام دادن. Lots of reports coming out now about lots of training of Hamas terrorists by Iran, potentially in Iran as well. مشخص شده الان یه عالمه تمرینایی که توسط ایران اینا آموزش داده شدن، احتمال زیاد در داخل ایران آموزش داده شدن. So Iran has already killed American civilians. خب همین الانش پس ایران زده یه سری شهروندای آمریکایی رو به قتل رسونده، کشته. On October the 7th. اونم در 7 اکتبر. And you look at Joe Biden and you look at somebody and you think, is this a guy that's actually going to go through on what he's saying? و از اون طرف نگاه میکنه جو بایدن داره حرف میزنه، میگه آخه واقعا این حرفی که این داره میزنه قراره روی یه نفر یه جای اثر داشته باشه. If you're Iran, if you're Putin, if you're any of these adversaries right now, I think ever since he did that ridiculous overnight pullout in Afghanistan, he lost all authority. اگر شما ایران باشید یا هر کسی دیگه باشید، اینو بگم که همون لحظه‌ای که با اون خفت بایدن نیرو رو از افغانستان کشید بیرون، هر اتوریته و قدرتی داشت از دست داد. With these adversaries, and I think they all fancy their chances that he will not carry through on his word. همه دشمنان آمریکا این رویا رو تو سرشون دارن که بایدن به هیچ عنوان حرفایی که داره میزنه رو به جامعه عمل بهشون نمیپوشونه، یعنی فقط داره لب و دهنه داره یه چیزی میگه. And I think that's a dangerous moment for America, a dangerous moment for Israel. و فکر میکنم این لحظه بسیار خطرناکی برای آمریکا و لحظه بسیار خطرناکی برای اسرائیل. And a dangerous moment for the world. So و یه لحظه خطرناک برای کل دنیا. it's not good to see Joe Biden exude that complete lack of confidence or a belief that you think he's going to carry out what he says he's going to carry out. خیلی وقت بدیه وقتی نگاه میکنم تو این تنگنا جو بایدن انقدر با عدم اعتماد به نفس حرف میزنه و همه واقعا سوال براشون که این حرفا که داره میزنه رو قراره عملا بکنه. So far he hasn't. تا الان که این کار انجام نداده. The IDF is itching to go in, and they can't like this delay at all. IDF همچین جورایی داره مرمورش میشه که زودتر حملهش رو انجام بده و فکر نمی کنم این چیزا هم بتونه جلوشو بگیره. It was interesting because let me point out. I will start with Kirby. بذارید من اول با کربی شروع کنم. جان کربی. Kirby said yesterday that a ceasefire would only help Hamas. Okay. کربی برگشت گفتش که آتش‌بس فقط به حماس کمک میکنه. Okay. But then, how is that not the same thing as a humanitarian pause, as Pelosi is calling it? اگر که آتش‌بس به حماس کمک میکنه، چجوریه که این آتش‌بس موقت یا حالا این وقفه بشردوستانه که پلوسی داره میگه اون چجوری به حماس کمک نمیکنه؟ Or delaying the ground war, to me, then that is just helping Hamas. So به نظر من تأخیر انداختن تو تهاجم زمینی یه جوری کمک به حماسه. I think Kirby is right. Kirby is a military guy. فکر کنم کربی داره درست میگه، حق با اون کسی که به حال آدم نظامی بوده. knows, but Kirby is also in a situation where you have an administration who is publicly and then behind the scenes and also in the media telling Israel to slow down and Israel you better take care of the people there and you. ولی خب از یه طرف دیگه آدمی که الان تو سیستمه، بعد در مدیا و به صورت عمومی در پشت پرده و غیره هی بگه اسرائیل آرومتر باشه، یواشتر باشه، عجله نکنه. Better think ahead. You better be. And meanwhile, بهتره یه خورده به آینده فکر کنی. they're still counting the dead. و اینم برای من عجیبه، هنوز دارن کشته ها رو میشمارن. They're still trying to do burials. They're still grieving.
منظور اینه که هنوز در حال عزاداری هن، هنوز حالشون بده. They know, and maybe it won't be tomorrow. Maybe they need an element of surprise. Who knows? Maybe the IDF isn't ready. معلوم نمیکنه، شاید فردا این کار انجام بدن، شاید دنبال یه زمانی هستن که بتونن غافلگیر بکنن. I don't know all of those things, but I do think that the pressure that the administration is putting on in these ways feels a little gross to me. اینا رو نمیدونم، ولی این فشاری که الان داره کابینه بهشون وارد میکنه به نظر من یه خورده همچین حال به هم زنه. The one thing the president did today that I thought was very good is he was asked about the death toll in Gaza. یکی از کارهایی که رئیس جمهور امروز انجام داد و به نظر من خوب بود این بود که در مورد تعداد کشته شده در غزه پرسید. Citing Hamas statistics, and he said, I have no confidence in the number that the Palestinians are using. وقتی عدد و ارقامی که در غزه حماس اعلام کرده بودش بهش گفتن، بگش که من به هیچ عنوان به اون عدد و ارقامی که فلسطینی‌ها در غزه میشمارن و اعلام میکنن اعتقاد ندارم. That is very helpful, very useful, and guess what? این جملهش خیلی کمک کننده بود و خیلی هم به درد بخور بود. New York Times, you could take that one to the bank. They're still in the New York Times today wondering, maybe it's still plausible that the Israelis bombed the hospital. خیلی جالب بود، نیویورک تایمز در موردش نوشته بود. نیویورک تایمزی که هنوز میگه یه خورده صبر کنیم، حالا شاید واقعا اسرائیل بوده که به بیمارستان بمب زده. It's preposterous. The last thing I would say is I thought it was jarring and horrific that today the leaders of Hamas, Hezbollah, and the Palestinian Jihad are all meeting in Beirut and there's pool coverage. اون چیزی که برای من خیلی عجیب و غریب و فک بنداز بود این بودش که رؤسای حماس و جهاد اسلامی و حزب الله امروز در بیروت با هم یه جلسه داشتن، بعد پوشش خبری دادن برای جلسه. There's like, I was going to say the freaking word. They're in there like as if they called them into the Oval Office to take pool coverage camera. Like خیلی عجیب و غریبه، انگار که مثلا اینا رو دعوت کنی بگی بیان آقا دفتر رئیس جمهور اونجا سمینار خبری هم بذاری براشون. they were going to take questions. Like می‌خواستن چیکار کنن؟ حتما سوالم جواب بدن اونجا. for example, how is it that they are still alive? اصلا برای من سواله که چرا اینا هنوز زنده‌ن؟ If the three of them are together in one place, how is it not that they are the state sponsor of terrorism right now in Beirut? اگر سه تاشون با هم یه جا جمعن، سه نفری که حامیای اصلی ترور در دنیا هستن در بیروت یه جا جمعن، چجوری هنوز زندن؟ Who are you for? شما طرفدار کی هستین؟ And I would say the same thing about Qatar. 2 weeks ago, the Four Seasons in Doha had to put out a tweet that said, همین در مورد قطر هم میگم. چند هفته قبل این هتل فور سیزن که اونجا زندگی میکنه هنیه یه توییتی زد و گفت we can confirm that the leader of Hamas is not staying here. گفت میخوام همین الان تاکید بکنیم که رهبر حماس اینجا نیستش. Why would they say that? Because چرا باید این حرفو they بزنن؟ don't want to get bombed. چون نمیخوان بهشون بمب بخوره. Because there are people who are saying, why are we saying that like Qatar is so great? بعضی از آدم‌ها هستن که قاعدتاً میگه چرا ما انقدر داریم میگیم قطر کشور خوب و بزرگیه. Maybe they're good ally on some things. شاید اینجوری نیست، شاید توی چیزای دیگه خوب باشن. But in the meantime, they're also dribbling out any sort of information to Hamas to help protect them. در عین حال هم داره هر گونه اطلاعاتی که میتونه کمک به حماس بکنه رو یه جورایی بهش میرسونن. And the fact that those guys could actually have a meeting with media coverage to me is a really bad sign about where this is going. و این اتفاقی که این سه تا رهبر تونستن با همدیگه در یک نقطه در بیروت جلسه بذارن و رسانه ها رو دعوت کنن برای پوشش خبری نشون میده که این اتفاق داره به جای خیلی بدی میره. مسیر خیلی بدیه. اینو من توضیح بدم. آقا سه تا رهبر گروه تروریستی که کل دنیا میشناسن، جلسه که گذاشتن مخفی نبوده، چون از رسانه‌ها دعوت کردن گفتن بیان، قاعدتاً یعنی آدرسشو ایالات متحده و اسرائیل هم میتونستن داشته باشن. چرا هنوز زندن؟ یعنی آقا یکیشون هم یه جایی بود، بعد تا الان 60 تا راکت و پهپاد خورده بود اونجا، چجوری سه تا اینا توی نقطه بودن؟ کنفرانس خبری گذاشتن و اینکه هنوز زندن. Also, not great street cred if you're a Hamas terrorist staying at the Four Seasons. No. Yeah, exactly. خیلی هم والا چیز خوبی نیست واسه یه اعتبار هتل وقتی که شما رهبر یه گروه تروریستی حماس هستین و در فور سیزن در اون هتل اقامت دارید. Greg?
What a mess. It's a mess. You know, میگه اوضاع خیلی خرابه، چقدر همه چی قراقاتی شده. it's weird and amazing. The further away we get from Trump 2020, the closer he gets to the White House in 2024. میدونیم ما هرچی از ترامپ سال 2020 فاصله میگیریم به ترامپ 2024 نزدیکتر میشیم. Everything that he's done just looks better and better. Between inflation, home prices, a hot war, هر کاری که ترامپ کرده الان داره بیشتر خودش نشون میده. از تورم، قیمت مواد غذایی، قیمت سوخت، Cold War, a broken border, آب گرم، آب سرد، مرز داغون باز، decimated cities. It makes you dream of a strong country whose only problem was an intelligentsia plagued by mean tweets and crass jokes. واقعا دلتون تنگ میشه واسه کشور بزرگ و فوق‌العاده‌ای که بزرگترین مشکلش توییت‌های بدجنس ترامپ یا جوک‌های مثلا ناخوشایندی بود که ترامپ رو توییتر میزده. We lost Trump because the media preferred peace of mind over actual peace. ما ترامپ رو از دست دادیم واسه اینکه رسانه‌ها ترجیح دادن به جای اینکه صلح واقعی داشته و آرامش واقعی و صلح واقعی داشته باشن، ذهنشون آرامش و صلح داشته باشه. And now Joe's got to be worried because there's a major wake-up call going on in his party. الان واقعا جو بایدن باید شدیداً نگران باشه به خاطر اینکه یک زنگ بیداری عجیبی داره در داخل دموکرات‌ها به صدا در میاد. Jewish Democrats woke up October 8th and found that all their allies that they supported now see them as part of the problem. اون یهودی های دموکرات 8 اکتبر بلند شدن و دیدن تمام کسایی که داشتن تا حالا ازشون حمایت میکردن همه اونها خودشون بخشی از مشکلن. یه فلشبک کوتاه بزنم، مثلا همین دانشگاه هاروارد 2 نفر از یهودی‌ها بودن، 20 میلیون 10 میلیون دلار داشتن این دانشگاه کمک میکردن. بعد دیدن که اینا اصلا 31 گروه دانشجویی نامه نوشتن در حمایت از حماس. یعنی اینا بیدار شدن و دیدن که ای بابا ما این همه کیا رو تحویل گرفتیم، رو دیوار کی یادگاری نوشتیم، اینا همه اونور خیابون وایسادن دارن به علیه ما شعار میدن. Jewish voters went against Trump 3-1. How did that work out? رای دهنده‌های یهودی وقتی که انتخابات ترامپ بود از هر 3 نفر یکی به ترامپ رای دادن. بعد خیلی بالا با نمک می‌پرسم که خب حالا نتیجه چی شد؟ خوشحالتون شد؟ And all those people that you supported on the street and in social media and GoFundMe, now they're saying, sorry Jews, we mean you too. همه اون آدما که شما تو خیابون ازشون حمایت کردید و براشون گوفاندمی تشکیل دادید و پول براشون جمع کردید و پول بهشون دادید، همشون الان میگن ببخشید یهودی‌ها منظور ما شما هم هستین. They think you're white even if you don't. اونا فکر میکنن که شما سفید پوستین حتی که خودتون سفید پوست نباشید. You are now part of the white patriarchy that seeks to marginalize people of color. شما دقیقاً دچار همون مسئله شدید که سفید پوستا مدت هاست درگیرشن و اونها رو سفید خطاب میکنن تا بتونن اونها رو فاصله بدن بین اونها و بقیه مردم و خودشون اون وسط بکشن بالا. So how did that happen? خب این اتفاق چجوری افتاد؟ How did that happen? Well, who needs a race-baiting industry when you excel? The Jews didn't need it, right? خب کی احتیاج داره به اینکه یه بحث جدید نژادی و قومیتی دوباره راه بیفته وقتی که یهودی‌ها همین الانش این بحثو دارن؟ یعنی خب به هر حال از یک نژاد دیگه هستن، یهودی هستن. And ironically, it's the race-baiting industry that keeps you down. در حقیقت حالا جالبش اینه که این همون صنعت طعمه‌گذاری هستش که تمام مدت سعی میکنه شما رو پایین نگه داره. Right? If you label people a victim, they stay victims. این مشخصه که شما اگر گروهی از مردم قربانی خطاب بکنید، اونا برای همیشه قربانی میمونن. Instead, you should be emulating Jews instead of trying to hate them. در حقیقت شما کاری که باید بکنید اینه که از یهودی‌ها حمایت کنید به جای اینکه بخواید به اونها تنفر بورزید. Anyway, my advice to Jewish Democrats, leave. من نصیحتم به تمام دموکرات‌های یهودی اینه که حزب رو ترک کنید. You're being held hostage by that party. شما توسط اون حزب الان گروگان گرفته شدید. Come over here. The water's warm and it's safe. این طرف سمت جمهوری خواه منظورشه، میگه اینجا آب گرمه و مهمتر از همه اینه که امنه. Okay. من فکر کنم دیگه
کم مونده جمهوری اسلامی 2 تا کشیده آبدار در گوش بایدن بزنه، شاید خواب از سرش بپره. هر کسی که فعلا داره این عروسک خیمه شبازی رو میچرخونه خیلی دنبال این نیستش که بخواد دردسری برای خودش درست کنه، چون مردم آمریکا، کشور آمریکا، وضعیت جهان برای اینجور آدم معمولا همیشه اصلا جزء گردونه محسوب نمیشه. مهم اینه که اینا بتونن نفع و منفعت اقتصادی خودشون از این جنگ‌ها و درگیری‌ها و غیره ببرن. اما ممنونم که این بخش خبری این ویدیو رو با من همراهی کردید. ممنون میشم اگر سابسکرایب کنید و لطف میکنید اگر لایک بزنید و در فضای مجازی با دوستاتون به اشتراک بگذارید. هر جا هستید خوب و خوش و سلامت باشید. تا وعده بعدی خبریمون، بدرود و خدا نگهدار.